دو نفر و عبوسان همه محمد شسته دائما سفانی میاد خوبه نگاه کن یکی نگاه کن باد کنک بریم باد کنک اون 12 نفر دیوانه باشه دیوانه که پشت بده نه دیوانه که سنگ کرد کنه نه 12 نفر دیوانه ابوالفضل بشه تو این جنازه باهات میبندم قرارداد خونه نه ماشین نه قرارداد ابوالفضل ولی از این 12 سکه اولیشو به یه بچه 12 ساله میدم کیا؟ بیا سریع بیا را بیا بشین اینجا اسمت چیه؟ بیا جلوتر اسمت چی بود؟ فامیلت؟ اهل کجایی؟ شیراز من این سکه‌ای که بهت میدم یه سکه 6 قفله این سکه 6 قفله تو هم کلاسیت بخوای حساب کنیم میشه هم قدت بخوای حساب کنیم میشه هر جوری بخوای حساب کنی هم سنت شده بهش دادم درسش ضعیف بوده تو مدرسه پیزوشان قبول شده به بدترین مریض دادم شفا گرفته به زنشانی دادم 8 سال طلاق گرفتن بعد 8 سال برگشتن به زندگیشون به بدترین مشکل دادم مشکلش حل شد به یارو معتاد تزریقی دادم ترک کرد میگی نه نگاه کن این بچه مردمه من 112 تا بیشتر نه یکیشی بچه هست 11 تا اینو میزنم زیر سره اون آقا میگه پهلوان سر میکنه باشه یه دقیقه صبر کن آقا یه شانسی بچه ها گرامه میدونن کجا رو میگن اینجا اومده شانسی میزنه 100 تومن میگه 1 میلیون جایزه میده درسته اگه من سر بلد بودم سر میکردم 100 تومن میدادم 1 میلیون میبردم 100 تومن میدادم 1 میلیون میبردم بوده نمیمدم اینجا دستا خودمو تیکه تیکه کنم سر چیه بابا این بچه مردمه ببین بگی دسته من 110 کیلو وزنمه میرم رو قلب و سینت وای میسم دوتا اگه بدنت در گرفت میگی بیا پایین اگه بدنت در نکرد به مرکز این سکه 6 قفله برو همین وسط دراز بکش بذار زیر سرت همینجا این بچه مردم ببین یه دقیقه فدات بشم نوکرتم آقا یه دقیقه فدات بشم نوکرتم خاک پاتم عزیزمه اگه عاشقم یه دقیقه ساکت شو پاتو بخوابون دستا زیر سر اسمت چی بود؟ همین پا رو بچسبون اگه بدنت در کرد میگی بیا پایین بدنت در نکرد از اون سکه های یه دونش مال تو 11 تاش برای 11 نفر بیشتر نه ندارم که بدم دست کسی اگه برسه دستم شاید امشب دستم برسه از شهرکل داره برام میاره این پای اولیم این دومیم درد نمیکنه
اون آقا میگه فشار بده. درد نمیکنه، دستی براش بزنی. بزنی یه دست. ببین باشه. کیف زیر سرت ورد بیار. اون آقا میگه خدا وکیلی دردت نوی بشین. بشین اینجا. یه بار دیگه ازت میپرسم بدنت درد نکرد؟ نه. تو به ناموس دردت نکرد؟ نه. اولیش مال تو. 11 تا هر موقع گفتم بیان بردارم. چش الان بهت میدم. صبر کن. نوشتی شماره ما؟ 11 نفر شماره ما نوشتی؟ 0916 280 1487. حالا نیت کن اولش مال تو، دست بدون وضو بازش نکن. برو به سلامت. بذار همیشه لاک تا درست باشه. تو درصد همیشه قبول شدی از این بدون. حالا هر کی میخواد بگیره نیت کن.